سلام به کانال یوتیوب من خوش اومدین. اگه میخواین هر صدایی رو بذاریم روی ویدیوتون، صدای خاص، میایین توی سافاری سایت پیکسابی، بعد این بالا ساند افکت رو انتخاب میکنین، بعد اینجا مثلا مینویسین درینکینگ واتر، هر چیزی که میخواین انگلیسیشو اینجا مینویسین. بعد اینجا صدای مختلف میاد، میتونین از این گزینه دانلود کنین و روی کلیپتون بذارین. حتما ویدیو رو لایک کنین، کامنت بذارین و چنلمو سابسکرایب کنین.